دوستان سلام. اگه تا الان یه قوطی روغن دستتون گرفتین و روش نوشته 12,000 10,000 یا مثل این 20,000، احتمالا فکر کردید که این یعنی به این معنیه که شما این کیلومتر رو میتونید با این روغن این مسافت رو طی کنید و بعد از اون عوض کنید، یعنی تا اون موقع نیاز به تعویض روغن ندارید. اما این واقعا این اعداد چی هست و چرا نباید بهشون اعتماد کرد؟ امروز میخوایم راجع به این عدد روی روغن موتور صحبت کنیم. بریم با هم دیگه تا انتهای ویدیو همراه بشیم. خب دوستان ببینید، اعدادی مثل 10,000 12,000 20,000 16,000 که روی بسته‌بندی روغن نوشته شده در واقع نشون دهنده حد اکثر مسافت قابل پیمایش با اون روغن در شرایط نرمال رانندگی است. دقت کنید، شرایط نرمال رانندگی، واقعیت امر همین. اما شرایط نرمال چیه؟ ببینید شرایط نرمال یعنی رانندگی با سرعت ثابت و یک نواخت. 2. مسیرهای خارج شهری و بدون ترافیک. 3. موتور سالم و بروز. 4. بنزین با کیفیت بالا و استاندارد جهانی. و 5. در واقع تعویض منظم فیلتر هوا و روغن. حالا یه سوال، واقعا چند درصد از ما توی این شرایط رانندگی میکنیم؟ چرا نباید تا آخر اون عدد صبر کنیم؟ اولا رانندگی در ترافیک سنگ. ببینید توی شهر، مخصوصا توی ترافیک های طولانی، موتور مدام روشنه ولی کیلومتر ماشین خیلی کم میچرخه، یعنی زمان زیادی موتور کار میکنه ولی عدد کیلومتر پایین میمونه. ممکنه فقط 3,000 کیلومتر رفته باشی با یک روغن ولی موتور مثل 6,000 تا 7,000 کیلومتر کار کرده باشه. 2. اینکه در آب و هوای سرد و گرم، ببین در هوای خیلی گرم و یا خیلی سرد، روغن فشار بیشتری رو تحمل میکنه و زودتر خاصیت روانکاری خودش رو از دست میده. 3مین دلیلی که نباید تا آخر این عدد صبر کنیم اینه که ما بنزین بیکیفیتی داریم. بنزینی که مصرف میکنیم کیفیت خوبی نداره که باعث میشه کربن، دود و رسوبات بیشتری وارد موتور بشه و همین عامل باعث میشه روغن زودتر آلوده و خراب بشه. همچنین تعویض فیلتر روغن و فیلتر هوا، اگر فیلترها کهنه باشن باعث میشن روغن زودتر آلوده بشه. حتی اگر روغن خوبی هم ریخته باشید، وقتی فیلتر رو تعویض نکنید مقدار روغنی که در اون فیلتر هستش و همچنین عملیات فیلتراسیون بسیار پایینی که اون فیلتر روغن کهنه داره باعث میشه که روغن زودتر از بین بره و خراب بشه. ضمن اینکه مدل خودرو یعنی موتورهای قدیمی طراحیشون به شکلیه که روغن زودتر داغ میکنه یا مصرف بیشتری داره. ببینید در خودروهای توربو شارژ هم با قدرت بالا روغن باید سخت‌تر کار کنه، بنابراین ممکنه خودرو مدل بالاتری داشته باشه اما همین توربو شارژ بودن اون باعث میشه روغن سخت‌تر کار کنه. 6مین دلیلی که خدمتتون عرض میکنم، ببینید سیستم سوخت‌رسانی و برخی از سنسورهای خودرو اگر مشکل داشته باشن، اگر به درستی آلایندگی ها رو تشخیص ندن، اگر باعث ایجاد دوده و کربن بیشتری در محفظه احتراق بشن، روغن زودتر خراب میشه و حتی ممکنه مقدار اون هم کم بشه. چرا؟ چون وقتی محفظه احتراق دچار دوده و کربن بشه، به مرور زمان رینگ های پیستون دچار فرسودگی میشه، روغن از بغل های رینگ ها به سمت محفظه احتراق میره و همین عامل باعث روغن سوزی میشه. پس سلامت سیستم سوخت‌رسانی هم خیلی مهمه. و آخرین دلیلی که مختص ما و کشور ما هستش، کیفیت روغن ها هستش. ببینید ما در بازار روغن های با کیفیت زیاد داریم
اما هزینه اونها بسیار بالا هستش. ضمن اینکه روغن‌هایی که در چند سال گذشته تولید میشد با روغن‌هایی که امروزه همون برندها همون سطح کیفیت تولید میشه متفاوت هستش. مثال میزنم، اگر روغن فلان برند مطرحی، شرکتی، دولتی، حتی خصوصی با کیفیت اسل 10 سال پیش تولید میشد، مواد اولیه اون متفاوت بود با مواد اولیه‌ای که در همون روغن با همون سطح کیفی و همون برند تولید میشه. این رو هم در نظر داشته باشید و اعتماد نکنید به این اعداد روی روغن. پس روغن رو در هر شرایطی سعی کنید بین 5 نهایتاً تا 6000 کیلومتر تعویض کنید. بهترین روغن هم که می‌ریزید 5000 کیلومتر تعویض کنید. نتیجه میگیریم که این اعداد روی روغن ها خب نه دروغه و نه کامله. واقعیت اینه که توی شرایط ایدئال و درست ممکنه این اعداد درست باشه، ولی توی ترافیک، آلودگی، بنزین بیکیفیت، هوای گرم یا هوای خیلی سرد روغن زودتر خراب میشه. همچنین نوع روغن هایی که در کشور تولید میشه، کیفیت موتورهای قدیمی و همچنین نوع خرابی هایی که در سیستم های سوخت رسانی در اثر همین بنزین بیکیفیت ایجاد میشه عاملیه که به هیچ وجه این عدد رو نباید جدی بگیرید. مراقبت از روغن مراقبت از جون موتوره. روغن سالم موتور سالم داره، خرج کمتر داره و اعصاب راننده هم راحت‌تر. همچنین در روی قوطی های روغن اعداد دیگه‌ای هم مشاهده میشه، به عنوان مثال 20W5 که SAW اون هستش، میزان گران روی، API اون که سطح کیفی روغن موتور هستش، امریکن پترولیوم اینستیتوت، انجمن نفت آمریکا، SJ سطح کیفی روغن موتور هستش. این اعداد رو هم من در یک ویدیو به صورت کامل توضیح دادم که لینکش این بالا میذارم و حتما توصیه میکنم اونو مشاهده کنید. همچنین انواع موادی که روغن بر اساس اون مواد ساخته میشن داریم که تأثیر داره در کیفیت روغن. ما روغن‌های مینرال یا پای نفتی داریم که خیلی کمتر هستش الان، روغن‌های نیمه سنتیتیک و همچنین روغن‌های تمام سنتیتیک یا فول سنتیتیک هستش که با همین نوع روغن‌ها و سنتیتیک بودن، نیمه سنتیتیک بودن، فول سنتیتیک بودن و یا مینرال بودن اون رو من در همون ویدیو توضیح دادم. خب دوستان، اگه این ویدیو براتون مفید بوده لایک کنید و تو کامنت ها برام بنویسید که معمولاً چند وقت یک بار روغن ماشین رو تعویض میکنید. اگه ماجرایی هم داشتی از خراب شدن موتور به خاطر دیر عوض کردن روغن برام بنویسید. موفق و مؤید و پیروز باشید.